سلام، خوش آمدیم به بخش چهارمی امروز برنامه. در این برنامه یک چیز بسیار جالب است که شاید بسیاری ها به علاقه من باشن. دیزاین صفحه است. دیزاین صفحه یک بحث همیشه جالب است. در هر پروگرام دیزاین یک توجه اسپیشال داره. در دیزاین این صفحه، در صفحه ورد، چیزهایی که ما امروز سرش کار میکنیم فونت است. فونت یا نوعیت خط، مثلا به کدام استایل خط شما نوشته شود. بسیار دیزاین های مختلف از امروزی و از بین هزارها داره پیدا کردن خط مشخص بسیار مشکل است، اما بسیار جالب است که ببینید که خط شما در هر دیزاین چه قسم معلوم میشه. دیگه پیج بوردر است یا خطکشی صفحه شماست که صفحه شما چقدر عرضش باشه، چقدر طولش باشه، چقدر فاصله داشته باشه از چهار طرف. سیاه کلرز است یا رنگ هاست که در صفحه شما میتونید از استفاده کنید که معمولا هر رنگ نظر به هر صفحه فرق میکنه. خب این فرق خود شما میشه، خود شما چه رقم استفاده میکنید، چی رنگ ثبت دارید. و چهارمی آرایش صفحه است که یعنی دیمز است که کسایی که موبایل داشته باشه مثلا بسیار دیمز های مختلف در استایل های مختلف یافت میشه در هر سافتور. بک‌گراند چینج کردن بک‌گراند همون خودش یک دیم است، یک آرایش یک صفحه است که در هزارها دیم هست که خب میتونید خلاصه صفحه‌تون بسیار چیز جالب جور کنید. خب این بود تئوری، میریم ناظر به عملی. خب این ما در صفحه ورد خود هستیم. در اینجا ما یک صفحه رو وا کنیم. در اینجا میخوایم این دیزاین بدم. خب در مینوی شما میرین یک بخش بسیار مشخص به نام دیزاین است. در دیزاین شما کلیک کنین، این یک چیز وا میشه بر شما که هر کدام از یک استایل خاص است که مایکروسافت خودش بر شما مد نظر گرفته و هر کدام از این نظر به استایل و رنگ خودش تطابق داره و شما میتونید که خودتون از این انتخاب کنین. اگر خوشتانه میتونید که از این استایل های دیگه استفاده کنیم. اگر کدام بک‌گراند که کدام جای سیف کردگی دارین اون رو میتونید از این طریق بیارین و خلاصه بسیار آپشن های زیاد است که میتونید استفاده کنیم. وقتی که جبین از اینجا میتونید استفاده کنیم. چیز مهم دیگه که از کلرز است. کلرز به هر رنگ بر شما یک دیزاین نو بر شما میده. اگر متوجه باشین مثلا یلو، زرد، اینجا هر چیز نظر به رنگ زرد بر شما مد نظر گرفته شده که یک استایل خاص بر شما میتونه بده. کار بسیار آسان است. هر کدام از یک ماوس رو ببریم بر شما معلوم میشه که کدام استایل کدام رنگ تنظیم شده. چیزی که بسیار مهم است فونت است. فونت در هر آفیس این خطی به نام کالیبری لایت که است، این خط استاندارد است. در هر آفیسی می باشه. بعضی کسا فونت انستال میکنن ما خودم بسیار فونت های بسیار زیاد انستال کردیم. خب مگم این استاندارد است در هر ورد با میکنم. این به خاطر چی گفتم؟ به خاطر از اینکه بعضی ها فونت انستال میکنن اما وقتی که در کامپیوتر دیگه او فایل وا میکنن او فایل تو وا نمیشه، به خاطر که اما خط استاندارد ورد دو انستال نیست. وقتی شما یک چیز انستال کردگی فونت انستال میکنین، وقتی کامپیوتر دیگه کپرتین او کامپیوتر دیگه او خط نداره، از این خاطر خط شما را هیچ نمیخونه یا فایل رو نشته میکنه ایرو که بسیار یک سردردی بسیار کلان است. برای سهولت پیشتر همیشه کوشش کنید که از این آفیس یعنی خط استاندارد استفاده کنید. خطای زوقی و شوقی ها را کوشش کنید که نسبتا کم استفاده کنید. در فونت این مقصد که چیز نیست. چیزی که دیگه مهم است پیج بوردر است. قسمت گفتم پیج بوردر چند آپشن به شما دارم. ببینید بهترین آپشنش باکسینگ است. باکسینگ یعنی چهار طرف آیشی صفحه ما رو میتونید تنظیم کنیم که خط اندازی یا خط کشی چه قسم باشه، چه تنظیم میشه که نقطه نقطه باشه، خط باشه یا یک خط یا نقطه در بین. حتی میتونید رنگش هم تغییر بدید.
دیگه دیگه میتونین که عرض شما دیگه دبلی خط چه قسم باشه میتونین دیگه چی کنین. بعضی ها به جای خط میخواین از این استفاده کنن. مثلا اگر میخواین بک از کارت سالگرد جور کنین و چیزی از این استفاده کنن میتونین. دیگه یک شادو یا سایه میخواین بردین در خط کشی، مثل که اینجا میبینید دیگه یک چیز سیاه پیدا شد. این یک سایه است، یعنی یک سایه در خط کشی شما میندازه. خب فقط به دیزاین است. چیزی که دیگه از شیدینگ است. شیدینگ یعنی قسم با شما بگویم یک در رنگ اصلی و ورق دار یک رنگ مکس میشه که به فرض مثال اگر سیاه باشه یک رنگ خاکستری میگیره به این معنی است. بسیار جالب است، خودتون میتونید که ازی ترای کنید، بسیار خوشتون میاد. خب دیگه کاستومیز که یعنی هر آپشنی که خود ما خوش داشته باشیم از این چند دارم خود ما میتونیم از صفر شروع کنیم، یعنی صفر بسازیم که ارزش چقدر باشه، چیزهایش چقدر باشه، خود ما تعیین کنیم. میتونیم کامپیوتر ما حق نمید. خب من میشه از باکس استفاده میکنم، شما میتونید از چیز استفاده کنیم. اوکی میگیم، ببینید چهار طرف ما آمد. خب دیزاین صفحه در ورد این مقص خلاص است، اما بسیار قوی است. بسیاری آپشن ها را در دعا میکنی که در پروگرام دیگه مثلا در وب دیزاین این چیزها باشه، اما نیست. اما در ورد بسیار بسادگی یک پروگرام بسیار قوی است. آپشن دیگه ازی که به نام پاراگراف سپیسینگ یاد میشه، به این بدت میخوره که بعضی وقتا ما میخوایم که فاصله بین خطا در ورق ما کم باشه. پر مثال اگر تایت یعنی بسیار فاصله کم باشه استفاده میکنیم. اگر اوپن بگیم فاصله زیاد میشه، اگر ریلکس بگیم فاصله نسبتا زیاد میشه، که دبل بگیم بیخی زیاد میشه. معمولا ما نو سپیس میگیریم، یعنی هیچ استفاده نشه. این استایل مینیمالیست است، اما حداقل که بتونه کل صفحه در یک صفحه جایشه، کل خط در یک صفحه جایشه استفاده کنیم. دو افکت است. افکت است که یعنی صفحه یک افکت میده. و کسایی که افتر افکتس کار کردن اونا میفهمن که منظور چی است. یعنی در یک موضوع، یعنی در یک صفحه، در دید یک صفحه یک افکت یا یک قسم شما یک چیز صفحه میکنین که دید صفحه تونه تغییر بده. و میتونم که مثلا در اینجا ما رو بسیار با خوبی ببینیم که افکت هر رنگ با افکت دیگر رنگ یا ساده چه قسم فرق داره. اگر من میخواستم، اگر در صورتی که ما دیدم که بسیار دیزاین زیاد دادیم، از اندازه زیاد دادیم که این صفحه یک چیز دیگر جور شده، بخوایم پس در صفحه حالت اولی خود رو بسیار میگم بالاخره دوباره باید کلچی اوکی باید میگه صفحه اول جور کنم، باید کلچی از دیفالت بیاریم. خب دیگه چیز نداشت. دیگه پیج کلر است که از پیج کلر میتونیم بک‌گراند پیج خود ببینیم که با کدام رنگ میخوایم بک‌گراند پیج ما باشه. خب به چیزها زیادتر توجه نکنیم، چرا که ما گوش میکنیم میشه صفحه ما استاندارد باشه. خب به صورت با کسایی است که شاید کتاب چاپ میکنه برای ما مهم باشه فرض کنیم. واترمارک یک چیز بسیار مهم است. یک بخش بسیار ساده است اما بسیار قوی است و بسیار کارآمد است. بسیاری جاها از استفاده میشه. کارآمد واترمارک چیست که یعنی مثلا یک صفحه داریم که نمیخواین کپی شه، نمیخواین یک کس دیگه از او کپی کنه، از واترمارک استفاده میکنیم. اینا من میتونم واترمارک چی است. ببینید این نوشته شده do not copy. این do not copy استاندارد است. شما خودتان هم میتونید یک واترمارک خودتان از صفر شروع کنید. در صورتی که میخواستین خودتان یک واترمارک نوشته کنین، اینجا من کلیک میکنیم. اینجا وقت اگر کدام تصویر میخواین به صورت واترمارک استفاده شود میتونید از استفاده کنید. اگر کدام نوشته میخواین که استفاده کنید از تکست واترمارک استفاده میکنید. مثلا اینجا نوشته میکنم که copy is not allowed.
اینجا خط استفاده میکنم ساینس کالیکیشن. وقتی کوکی کنم ببینید اینجا نوشته شده کاپی نارلاب. خدا کنه که دیگر بزنید، اما این بسیار مهم است. شاید کدام وقت حتما دیدین که در ورق نوشته است کدام چیزی که یعنی رئیس یا صاحب از اون ورق نخواسته که داتا یا هرچی باشه کپی شد. خب در دیزاین اینه ما قبول کل چیز دیگه، خدا کنه چیز نمونده باشه. نه کل چیز دست داریم. خب امید است که یک چیز خوب یاد گرفته باشیم. تا برنامه بعدی خداحافظ.